سلام دوستای عزیز، ما هم دو طریقه آموزش دادن فوتوشاپ بر دنیا میدیم که چجوری عکس‌هایتون فوتوشاپ کنین، چجوری بک‌گراند عکس‌هایتون تغییر بدین، چجوری عکس‌هایتون دیزاین بدین. خب وقتی که شما اول به یک برنامه که مخصوصی کلاس نیاز دارین، خب پیش از اینکه ما شروع کنیم برنامه رو براتون توضیح بدیم، کانال یوتیوب ما سابسکرایب کنین، کلیک زنگ روشن بزنین تا از ویدیوهایی که جور میکنم شما آگاه باشید. خلاص شما در قدم اول به یه اپلیکیشن نیاز داره. اینجا لوگوش براتون میمانم پیکس آرت. شما به یه اپلیکیشن ضرورت یه اپلیکیشن نصب میکنین و بعدش خب باز دوستان میریم روی برنامه کلیک میکنیم، برنامه باز شود، منتظر میباشیم برنامه باز شود. برنامه که باز شد اینجا روی مثبت کلیک میکنیم، مثبت که در وسط قرار داره. روی از که کلیک کردیم داخل برنامه میشین و میریم روی آل فوتو، عکس که میخوایم بک‌گراندشو تغییر بدیم رویش میزنیم. وقتی که زدیم عکس میایه بالا و میریم اونجا روی کات اوت رو فشار میدیم و عکس ما را دورش قرمز میکنیم وقتی که عکس ما کراپ شد. Ich hab gelernt zu fliegen erst bei Gegenwind. Jeder redet, doch ist nach einem Tag in meinem Leben still. Wollt aus Favelas in den Porsche Panamera springen, deshalb gebe ich ein Fick drauf, was ein Arbeitgeber will. Seit ich rappe, ist jeden Tag die Hoffnung aller Ghettos. Jeder Kanak wird Manager und sucht einen Map. Erst kommt der Fleiß, dann Blut, Tränen, Schweiß, dann der Hype und am Ende der Neid als Echo. Neue Rekorde im Wochentakt, Tonus. دوستا کار ما که تمام شد، کاتش کردیم، عکس سیو میکنیم و از بیرون میشیم. وقتی بیرون شدیم میریم. خب دوستا اگر خودتون کدام بک‌گراند خاصی از گوگل یا چیزی براتون سیو کردین میتونین از استفاده کنین. در غیر از او خود برنامه عکسای فری داره که میتونین ازش استفاده کنین. به طور مثال ما خودم یک عکس از قبل انتخاب کردیم، میریم داخل فری تو ادیت، از اینجا عکسی که انتخاب کردیم انتخابش میکنم به خاطر بک‌گراند عکس ما. خب من اینجا یک عکسی که انتخاب کردیم روش کلیک میکنم، با این میایم رویش که کلیک کردم منتظر میشیم دانلود شد. خب دوستا عکس ما دانلود شد. میریم روی اد فوتو رویش کلیک میکنیم و عکس را که کراپ کردیم ببینید در اول قرار داره. عکس رویش میزنیم و میایم اینجا قرارش میدیم. خب دوستا اینجا که قرارش دادیم میریم روی بلند، اونجا روی بلند میریم میزنیم روی پنسل پاک میزنیم دوستا، جایش که سفیدک مانده اون رو پاک میکنیم. Ein Fick drauf, was ein Arbeitgeber will. Seit ich rappe, ist jeden Tag die Hoffnung aller Ghettos. Jeder Kanak wird Manager und sucht einen Map. Erst kommt der Fleiß, dann Blut, Tränen, Schweiß, dann der Hype und am Ende der Neid als Echo. Neue Rekorde im Wochentakt, Tonus zu Worten, ganz locker und trotzdem reden manche hier noch von unfair Details. Von der Hype und der Volk nicht am Hunger liegt, du kleiner Püt. Wallah, keine Geduld, Mann. Ich bin jung, gesund, will mehr Klunker. Ein paar Batzen sind schon gebunkert, habe aber dafür zu viel Last auf die Schulter. Ich habe das Spiel mit dem Feuer gehasst, aber nie Paranoia gehabt. Damals haben die Leute gelacht, denn ein Macher wird, bis er es schafft, nur ein Träumer genannt. Ich bin ein Meine Gegend ist wie Bogota, 10 Pakete im Motorroller. Die Wumme immer noch auf Schoß, Bruder, und sie ist tödlicher als Corona. Ich bin mit Dachis, wir fetzen Marmeter, haben noch Nanapeda. Glaub mir, Ruhe, an dem Tisch sitzen keine Verräter. Date und doch die Date, just ich hol die Patik später. Zu viel Designer, heute Franzose, morgen Italiener. Ich bin ehrlich, ich war ekelhaft. دوستا وقت پاکوری کردیم کار ما تمام شد، میریم روی بلند و یک افکت رو باش انتخاب میکنیم، نورمال، مولتی پلی، کالر بورن و غیره. ببینیم کدام برش خوب میایم. خب دوستا ببینید یکی به یکی میزنیم، به نظر ما همون نورمالش بهتر است. خب دوستا میریم روی نورمال کلیک میکنیم، نورمال انتخاب میکنیم. نورمال که انتخاب کردیم دوستو نورمال که انتخاب کردیم میریم روی اجست، از اینجا روشنایی عکس ما و غیرهش درست میکنیم. ببینیم یکم روشن میکنیم عکس، چهرهش صاف میکنیم و غیره، کارهاش درست میکنیم. وقتی که درست کردیم بازم ببینیم کدامش بهتر باش میاد. خب دوستا اینجا روی استیکر میزنیم، میتونیم از اینجا هر چیزی که خواسته باشیم از اینجا بگیریم. من اسموک افکت میزنم، از دودای اسموک استفاده میکردم. خب اسموک میارم اینجا قرار میدیم و روی بلند میرم روی دارکن
که فکر کنم قشنگ بیایم ولش نخیر. میایم روی اسکرین دوستان، چون میخوام عکس روشن بیایه و قوارش معلوم شه و عکس میزنم دوستا. اینجا قرارش میتونم دار کنم روی آورله قرارش دادم دوستا. دوباره میرم روی جایش که اضافی است پاکش میکنم دوستا. دوباره میرم روی استیکر و یک اسموک افکت دیگر انتخاب میکنم با خود ما. وقتی رفتم روی استیکر یک اسموک افکت دیگر انتخاب میکنم دوستا. به طور مثال میایم پایین ببینیم کدام قشنگتر است. اگر کدام قشنگتر بود و انتخاب میکنیم دوستان. خب دوستان ما رنگی رو انتخاب میکنیم، نصیب میشیم دانلود شد و رنگی که انتخاب کردیم دوستان. میایم اینجا قرارش میتیم، یک هر جای خودتون دوست دارید اینجا قرارش بتین و روی بلند میزنیم ببینیم کدام حالت بهش خوب میایه. به نظر من کولر بورن خیلی قشنگ میایه بهش. خب میریم روی کولر بورن انتخاب میکنیم عکس ما ببینیم. بله کولر بورن خیلی قشنگ است. بریم روی کولر بورن میزنیم، کولر بورن انتخاب میکنیم. این هم شد دوستا فوتوشاپ امروز ما، آموزش امروز ما. که آموزش دادن بک‌گراند عکس که امیدوارم یاد گرفته باشین. ولی برنامه چیزای زیاد دارن که ما در ویدیوهای بعدی براتون در آموزش میمانم. بازم تکرار میکنم کانال یوتیوب ما سابسکرایب کنین که دیزاین رو ببینید تا از ویدیوهای بعدی ما آگاه باشید. خدا